محققان چاقی و مخصوصا چاقی شکمی رو زمینه‌ساز بیماری قلبی و عروقی میدونن. بدترین چاقی شکمیه. نتایج بعضی از تازه‌ترین تحقیقات نشون میده که فقط وزن کلی بدن نیست که تعیین کننده سطح سلامت شماست، بلکه این نکته که اضافه وزن یا همون چربی اضافی در کجای بدن شما باشه هم مهمه. تو این ویدیو میخوام درباره چاقی شکمی و اهمیت درمان اون صحبت کنم. اگه علاقه‌مند هستین ادامه ویدیو رو ببینید. دکتر حمید سجاد هستم، متخصص بیماری‌های داخلی. شما الان دارین یکی از ویدیوهای کانال یوتیوب من به اسم کانال دکتر حمید سجاد رو میبینید. قبل از اینکه وارد بحث بشم ازتون میخوام برای اینکه هم در جریان ویدیوهای بعدی قرار بگیرین و همین که از من حمایت کرده باشین و سهمی در ایجاد یک کانال پزشکی خوب برای خودتون و خانواده‌تون داشته باشید، با زدن دکمه قرمز پایین این ویدیو عضو این کانال بشین و زنگوله کنارش رو هم کلیک کنید تا منم تشویق بشم و با دلگرمی بیشتری اطلاعات خوبی در اختیارتون قرار بدم. یکی از سوالاتی که ذهن افراد رو به خودش مشغول میکنه اینه که وزن ایدئال من چقدر؟ و این البته سوال رایج و مهمی هم هست. سوالی رایج به این دلیل که چاقی بسیار رایجه و سوالی مهم چون اضافه وزن عواقب جدی برای سلامت داره. چاقی هم کلسترول بد یا LDL رو بالا میبره و هم کلسترول خوب یا HDL رو پایین میاره. چاقی پاسخدهی بدن به انسولین رو کاهش میده، قند و میزان انسولین رو در خون بالا میبره و موضوع تنها به تغییر برخی ارقام آزمایشگاهی محدود نمیشه. در دراز مدت چاقی علت عمده‌ای برای مرگ و معلولیت از جمله به علت حمله قلبی، سکته مغزی، فشار خون بالا، سرطان، دیابت، آرتروز، کبد چرب و حتی افسردگیه. اما چاقی رو چجوری میشه اندازه‌گیری کرد؟ روش‌های اندازه‌گیری چاقی در طول سالها تغییر کرده. دهه‌ها بود که پزشکان بر نمودارهای ساده قد و وزن برای تعیین چاقی تکیه می‌کردند. اما هنگامی که دانشمندان متوجه شدن اون چه که مهمه نه وزن بدن بلکه میزان چربی بدنه، استانداردهای چاقی شروع به تغییر کردند. در دهه 1980 اندازه‌گیری ضخامت چین پوستی روش رایج برای تعیین چاقی بود. بعدها دکترها به یک روش ایجاد شده در قرن 19 به وسیله یک ریاضیدان بلژیکی برگشتند. این روش برای اندازه‌گیری چربی بدن به اندازه‌گیری قد و وزن و بعد تقسیم کردن وزن به کیلو به مجذور میزان قد به متر بستگی داره. ضریب به دست اومده الان شاخص توده بدنی یا BMI نام گرفته و تا حالا به عنوان یه روش استانداردی برای تشخیص اضافه وزن و چاقی استفاده میشه. یه مشکل استفاده از BMI اینه که فرد برای محاسبه اون باید تا حدی ریاضی بدونه. البته این مشکل خیلی مهم نیست. امروز ماشین حساب‌های روی اینترنت میتونن به راحتی این کار رو برای شما انجام بدن. همینطور میتونید از جداول تهیه شده قبلی هم استفاده کنید. BMI تخمین خوبی از چربی بدن فراهم میکنه و نسبت به اندازه‌گیری چین پوستی دقیق تره. البته سایت هایی هم توی اینترنت هستن که به راحتی این کار رو برای شما انجام میده. با این حال BMI نقایصی هم داره. یکی این که ورزشکاران کاملا تعلیم دیده که عضلات بزرگ دارن ممکنه BMI حدود 30 یا گاهی تا 32 داشته باشن و در این حال میزان چربی بدن اونها کم باشه. در سر دیگر طیف هم BMI ممکنه نتونه میزان چربی بدن رو در بزرگسالانی که مقدار زیادی از توده عضلانیشون رو از دست دادن نشون بده. اما مهمترین مشکل اینه که BMI چربی کلی بدن رو بدون توجه به اینکه چربی چطوری در بدن توزیع شده نشون میده. اگرچه نداشتن چربی اضافی خوبه، ولی یک نوع چربی اضافی از انواع دیگر خطرناکتره. پژوهش‌ها نشون میده که چربی شکمی بدترین چربیه. چرا چاقی شکمی خطرناکه؟ چه چیزی چربی شکمی رو این همه زیانبار میکنه؟ دانشمندان در این مورد اطمینان ندارن، اما پژوهش‌ها در این مورد شواهدی رو نشون دادن. ابتدا باید بدونید که چربی شکم در اشکال مختلف وجود داره. مقداری از اون زیر پوست شکم. این چربی زیر پوستی مثل چربی در هر جای دیگه بدن عمل میکنه.
این چربی دوستدار سلامت نیست، اما تهدید خاصی هم به حساب نمیاد. اما چربی درون شکم ماجراهای دیگه ای داره. این چربی که به اون چربی احشایی هم میگن در اطراف اندامهای داخلی قرار داره و واقعا خطرناکه. اما چرا؟ یکی از اولین توضیحات در این مورد اینه که چاقی احشایی به فعالیت بیش از حد سازوکارهای پاسخ استرس بدن مرتبط. بر اساس این نظریه فعالیت بیش از حد دستگاه عصبی مرکزی و غده‌های فوق‌قلیوی به افزایش میزان هورمون‌های استرس مثل آدرنالین و کورتیزول در بدن منجر میشه و این مسئله به نوبه خودش به افزایش میزان فشار خون و خطر بیماری قلبی منجر میشه. یه توضیح جدیدتر در این مورد بر مفهوم سمیت چربی تکیه داره. سلول‌های چربی درون شکمی یا احشایی برخلاف چربی زیر پوستی از خودشون فرآیندهای شیمیایی رو مستقیما به درون جریان خون ورید باب یا پورتال آزاد میکنن که مستقیما خون رو به کبد میرسون. در نتیجه سلول‌های چربی احشایی که مملو از تریگلیسیریدهای اضافی هستند، اسیدهای چرب آزاد رو از این راه به کبد میبرن. اسیدهای چرب آزاد همینطور در لوزر معده، قلب و سایر اندامها تجمع پیدا میکنن. در همه اندامها تجمع اسیدهای چرب آزاد در سلول‌هایی صورت میگیره که برای ذخیره کردن چربی طراحی نشد. نتیجه اختلال کارکرد اون اندامه که به اختلال تنظیم انسولین، قند خون و کلسترول و همینطور کارکرد غیر طبیعی قلب منجر میشه. فرضیه سوم بر مبنای درک جدید از کارکرد پیچیده سلول‌های چربیه. دانشمندان زمان اعتقاد داشتند که سلول‌های چربی تنها محفظه‌های غیرفعالی هستند که کالری اضافی رو به صورت چربی ذخیره میکنن. ولی امروزه روشن شده که سلول‌های چربی علاوه بر ذخیره انرژی اضافی شمار فراوانی از پروتئین‌ها را آزاد میکنن که به جریان خون وارد میشن و بر کارکرد سایر اندام‌ها اثر میذارن. در واقع این پروتئین ها که ما بهشون میگیم آدیپوکین ها به عنوان هورمون عمل میکنن. به نظر میسه خیلی از اونها مثل کورتیزول پاسخدهی انسولین رو تشدید میکنن، میزان کلسترول خوب یا HDL رو بالا میبرن و خطر بیماری قلبی رو کم میکنن. اما سلول‌های چربی احشایی برخلاف سلول‌های چربی معمولی مقدار زیادی آدیپوکین های زیانبار تولید میکنن. این سه نظریه رد کننده یکدیگر نیستند و ممکنه هر سه اونها تا حدی درست باشن و دانشمندان ممکنه در آینده سازوکارهای جدیدتری رو هم کشف کنند. در مجموع مشاهدات بالینی و پژوهش‌های پایه‌ای توافق دارند که زیادی چربی درون شکم یا عامل عمده در ابتلا به بیماری‌های قلبی و عروقیه. اما چاقی شکمی رو چجوری میشه ارزیابی کرد؟ دقیق ترین روش برای اندازه‌گیری چربی احشایی شکم استفاده از CT اسکن یا MRI هست. این روش‌های تصویربرداری بیشتر در تحقیقات در مورد چاقی شکمی مورد استفاده قرار میگیره. یه روش ساده‌تر برای ارزیابی چاقی شکمی نسبت دور کمر به دور باسن. در حالی که شکمتون رو شل کردین، در سطح ناف دور کمرتون اندازه بگیرید و دور باسن رو در وسیع‌ترین نقطه که معمولاً از روی برجستگی‌های استخوانی لگن میگذره اندازه‌گیری کنید. در نهایت اندازه دور کمرتون رو به اندازه دور باسن تقسیم کنید. در مردان هرچه این نسبت از 95 صدم بالاتر بره و در زنان در رقم‌های بالاتر از 85 صدم احتمال حمله قلبی و سکته مغزی زیاد میشه. برای اینکه به طور دقیق بتونید این نسبت رو به دست بیارید، هنگام اندازه‌گیری کفشاتون رو در بیارید و در حالی که پاهاتون کنار هم قرار داره بایستید. شکمتون رو برهنه کنید، نفستون رو بیرون بدید و شکمتون رو شل کنید. از 1 متر خیاطی که کشیده نمیشه استفاده کنید. دور کمر رو در سطح ناف اندازه بگیرید. اطمینان حاصل کنید که نوار اندازه‌گیری موازی زمین قرار داره. اندازه را تا حد میلیمتر ثبت کنید و اندازه‌گیری رو یک بار دیگه تکرار کنید تا مطمئن بشید درست اندازه‌گیری کردید. اما چاقی شکمی رو چجوری میشه کنترل کرد؟
اندازه‌گیری دور کمر برای فهمیدن اینکه دچار چاقی شکمی و زیادی چربی‌های احشایی هستین آسونه، اما انجام دادن کاری برای خلاص شدن از اون خیلی مشکله. اگه فکر میکنید که با دراز و نشست و شنا رفتن میتونید چربی شکمی رو برطرف کنید، کاملا اشتباه میکنید. این ورزش ها برای افزایش قوام عضلات شکم مفید هستند و ظاهر شما رو بهتر میکنن، اما به طور خاص تأثیری بر سوزوندن چربی شکمی ندارن. انواع دستگاهایی هم که در بازار موجودن و وعده کاهش چربی شکمی رو میدن حتی بدتر هم هستن. اونا تنها پول و وقت شما رو به هدر میدن بدون اینکه اندازه دور کمرتون رو کم کنن. همینطور اعمال جراحی مثل لیپوساکشن رو هم فراموش کنید. این جراحی ها تنها چربی زیر پوستی رو در میانه شکم شما برمیدارن، اما اثری بر چربی‌های احشایی شما ندارن. این اعمال زیبایی ظاهر شما رو بهتر میکنن و دور کمرتون رو کم میکنن، اما کاری برای سوخت و ساز یا سلامت بدن شما انجام نمیدن. این اصل رو همیشه به یاد داشته باشین. تنها راه برای کاهش چربی احشایی کاهش وزن و تنها راه برای کاهش وزن سوزوندن بیشتر کالری با ورزش و کاهش دریافت کالری از راه غذاست. کاهش وزن پایدار هم به کاهش کالری دریافتی و هم به افزایش فعالیت جسمی نیاز داره. چاقی شکمی با نام‌های مختلفی مورد اشاره قرار میگیره، از جمله چاقی بالاتنه‌ای، چاقی تنه‌ای، چاقی مرکزی و چاقی احشایی. همینطور گاهی به اون چاقی سیب مانند هم میگن. از اونجایی که این نوع چاقی در مردان شایع‌تر از زنان هست، به اون چاقی مردانه هم گفته میشه. وقتی از چاقی حرف میزنیم از چی حرف میزنیم؟ چاقی یه تعریف عام داره. افرادی که نمایه توده بدنی یا BMI اونها بالاتر از 30 باشه ما اونها رو چاق تلقی میکنیم. کسانی که نمایه توده بدنشون بین 25 تا 30 هست دچار اضافه وزن هستن. عده‌ای معتقدن که اگر این نمایه توده بدنی بالای 40 باشه این فرد دچار چاقی بیش از اندازه است، اما اینها چاقی عام هستن. در استانداردهای آمریکایی اگر آقایان دوره کمر بالای 102 و خانم‌ها بالای 88 سانتی متر باشن چاق محسوب میشن. اما در مطالعات انجام شده در کشور ما در مرکز مدیریت بیماری‌ها این اعداد برای مرد و زن در ایران 90 سانتی متره، یعنی تقریبا یکسان. یعنی اگه در مردان و زنان دور کمر بالای 90 سانتی متر باشه این افراد جزو گروه افراد چاق تلقی میشن. مرز بالای 90 سانتی متر به نام چاقی تنه‌ای محسوب میشه. اهمیت چاقی تنه‌ای در اینه که افرادی که دارای چاقی تنه‌ای هستن این چاقی در اونها یک عامل مستقل برای ابتلا به بیماری قلبی و عروقی محسوب میشه. اینکه چاقی چه عوارض متابولیکی داره مشخص، از جمله اینکه چاقی میتونه شخص رو مستعد ابتلا به دیابت کنه. در افراد چاق بیماری دیابت شایع‌تره. یکی از مشکلات به دنبال چاقی بحث دیابت نوع 2 که شیوع اون با چاقی چند برابر میشه. البته در افراد چاق عدم تحمل به گلوکوز هم دیده میشه، یعنی قند بالا هست ولی نه اونقدر که شامل تعریف دیابت بشه. از جمله مشکلات دیگه افزایش فشار خونه و همینطور میزان چربی خون در این افراد بالاتره. به دلیل افزایش توده بافت چربی در افراد چاق اونها دچار افزایش تریگلیسیرید خون و کاهش میزان چربی خوب خون یا همون HDL هستند. از عوارض دیگه چاقی مشکلات مربوط به کیسه صفرا و سنگ‌های صفراوی هست. در خانم‌های چاق آمار سرطان پستان و در مردان چاق آمار سرطان پروستات بالا هست و در مجموع 15 نوع سرطان در افراد چاق بیشتر از افراد معمولی دیده میشه. اختلالات خواب مثل آپنه یا قطع تنفس هم در این افراد بیشتر است. چاقی خیلی از سیستم‌های بدن رو تحت تاثیر قرار میده، به خصوص در دختران جوان. عارضه چاقی سبب ایجاد تخمدان پولیکیستیک میشه و مشکلات تخمدانی و تأخیر در عادت ماهانه رو باعث میشه. چاقی شکمی به عنوان عامل خطر مستقل برای قلب و عروق و دیابت مقاوم بر انسولین و کبد چرب تلقی میشه. البته باید به این موضوع هم اشاره کرد که برخی بیماری‌های غدد هم ممکنه موجب چاقی افراد بشن، مثل افرادی که دچار بیماری کوشینگ هستن. همینطور افزایش مصرف کورتون
کمکاری های پیشرفته تیروئید یا برخی از کمکاری های هیپوفیز هم میتونن به چاقی منجر بشه. این چاقی ها در زمینه بیماری های غددی هست و اگر بیماری های زمینه‌ای درمان بشن چاقی هم درمان میشه. اگه تا حالا عضو کار من نبودین همین الان عضو شین و دکمه سابسکرایب رو کلیک کنید تا در جریان بروزترین و معتبرترین مطالب سلامت قرار بگیرین. لایک و کامنت هم فراموش نشه. اگه هر سوال پزشکی دارین خوشحال میشم در قسمت کامنت جوابتون رو بدم.